چرا یه زن متأهل خود ارضایی میکنه؟ تصور کن یه زن متأهل توی همون رابطه‌ای که قراره همه نیازاشو برطرف بکنه بازم خود ارضایی میکنه. آیا این یه علامت خطر بزرگه یا یه راز کاملا طبیعی که کسی ازش حرف نمیزنه؟ امروز میخوایم پرده از این حقیقت برداریم. ببینید دوستان، این یه موضوعیه که خیلی در موردش قضاوت میکنن ولی هیچ وقت جرأت صحبت کردن در موردش رو ندارن. اما حقیقت شوکه کننده اینه که این اتفاق برای بعضی از زنای متأهل میفته و اصلاً هم چیز عجیب و غیر عادی نیست. در واقع دلایل روانشناختی خیلی عمیقی پشت این رفتار وجود داره. سلام به همه شما عزیزان، من حسین رادی هستم، روانشناس و مشاور روابط عاطفی. از اینکه برای بهبود زندگیتون وقت میگذارید و تو لاورا کنار ما هستید واقعا قدردانم. اگه شما هم به موضوع رشد شخصی و روابط اهمیت میدین، با سابسکرایب و لایک کردن از ما حمایت بکنید. شاید باورتون نشه ولی بعضیا به اشتباه فکر میکنن خودارضایی یعنی خودشناسی. این دسته از افراد معتقدن خودارضایی برای زنها میتونه دریچه‌ای به دنیای درونشون باشه، یه راهی برای کشف بدن و نیازهای واقعیشون. مثل این میمونه که توی سفر اکتشافی درونی شرکت بکنن و بفهمن واقعا از رابطه جنسی چی میخوان. اما یه لحظه صبر کن، این دیدگاه چند تا مشکل اساسی داره و بیشتر شبیه یه افسانه است. اول اینکه خودارضایی رو به عنوان یه جایگزین برای رابطه سالم زناشویی معرفی میکنه، در حالی که توی رابطه ایدئال این صمیمیت بین زوجینه که باید ارضا کننده باشه. دومیش این که ممکنه زن رو به سمت انزوا و تنهایی سوق بده. به جای اینکه با شریک زندگیش در مورد نیازش صحبت بکنه، داره راه فرار رو انتخاب میکنه. و اشکال سوم که مهمترین مشکل اینه، اگه خودارضایی تبدیل به یه عادت همیشگی بشه، تو بلند مدت میتونه روی رابطه زناشویی تاثیر منفی بذاره و باعث افسردگی و سردمزاجی بشه. پس واقعا دلیل اصلی چیه؟ بیاین چند تا دلیل روانشناختی رو با هم بررسی بکنیم. اولین دلیل اینه، رابطه جنسی ناکافی یا ناکامل. یعنی چی؟ یعنی موقعی که رابطه جنسی براتون تبدیل به یه تجربه نیمه کاره بشه. ممکنه به عنوان یه زن توی رابطه به اورگاسم نرسی در حالی که پارتنرت زودتر به لذت میرسه. شاید مدت زمان رابطه اونقدر کوتاه بشه که فرصت نکنی کاملا ریلکس بشی و از لحظه ها لذت ببری. امکان داره روش‌ها و رفتارهای پارتنرت بدون آگاهی از نیازهای واقعیت باشه و در نتیجه نیازهای جسمی و روانی کامل برطرف نشه. تأثیر روانی این موضوع چیه؟ این وضعیت میتونه کم کم احساس ناامیدی، نارضایتی و حتی کاهش اعتماد به نفس ایجاد بکنه، چون تو به عنوان یه زن ممکنه احساس بکنی خواسته‌هات نادیده گرفته شده یا تو اولویت نیستی. دلیل دوم، کمبود ارتباط عاطفی عمیقه. این بخش واقعا حیاتیه. زنها مثل گلای ظریف و زیبایین که نیاز به آبیاری مداوم عاطفی دارن. برخلاف تصور رایج، برای یه زن درک شدن و دیده شدن به اندازه لذت جنسی اهمیت داره. وقتی رابطه عاطفی سرد میشه، ممکنه زن به طور ناخودآگاه به سمت خودارضایی میل پیدا بکنه، نه به خاطر لذت فیزیکی محضش، بلکه برای پر کردن یه خلأ عمیق‌تر، یعنی خلأ صمیمیت. اما چرا این اتفاق میفته؟ چون خودارضایی راهی میشه برای بازگردوندن احساس کنترل و آرامش تو مواقعی که رابطه عاطفی رضایت بخش نیست. بریم سراغ شماره 3. دلیل سوم، طوفان هورمونی تو بدن زنه. این یه واقعیت علمیه که نمیشه نادیدش گرفت. تو دوره قاعدگی، تخمک گذاری و بارداری، هورمونای زنونه مثل استروژن و پروژسترون نوسانات شدیدی دارن. این هورمونا میتونن باعث افزایش میل جنسی بشن، در حالی که شاید پارتنر شما تو اون لحظه توی دسترس نباشه یا پاسخگو نباشه. وقتی بدن از درون فریاد میزنه اما پاسخی دریافت نمیکنه، خودارضایی ممکنه یه راهی باشه برای آروم کردن این طوفان درونی. پس بیایید واقع بینانه به این موضوع نگاه بکنیم. خودارضایی توی زنای متأهل رو نمیتونیم به سادگی خوب یا بد بدونیم. این پدیده در واقع یه پیام مهمه، پیامی از ناخودآگاه زن که یه چیزی توی رابطه نیاز به توجه و بهبود داره. اگه شما هم به عنوان یه زن متأهل چنین تجربه‌ای دارید،
به جای احساس گناه یا شرم از خودتون اینا رو بپرسید: این رفتار چه پیامی برای من و رابطه‌ام داره؟ کدوم نیاز من توی رابطه برآورده نمیشه؟ یا چطور میتونم با همسرم در موردش گفتگوی سازنده‌ای داشته باشم؟ و اگه شما به عنوان یه مرد این ویدیو رو می‌بینی، یادت باشه که این موضوع تقصیر یا شکست هیچ کدوم از شما نیست، بلکه فرصتیه برای شناخت عمیق‌تر همدیگه و ایجاد یه صمیمیت واقعی. گفتگو، درک متقابل و گاهی کمک تخصصی از یه مشاور رابطه میتونه معجزه بکنه. رابطه جنسی سالم زمانی شکل میگیره که هر دو طرف احساس امنیت و درک شدن و ارزشمند بودن بکنن. حالا نوبت شماست. نظرتون چیه؟ آیا تا به حال چنین تجربه‌ای رو داشتید؟ فکر میکنید چه راههای دیگه‌ای برای بهبود رابطه جنسی و عاطفی وجود داره؟ سوالای خاص خودتون رو توی کامنت ها بپرسید. من خودم شخصا به تک تک سوالا پاسخ میدم. یادتون نره با سابسکرایب و لایک کردن این ویدیو ما رو تو تولید محتوای ارزشمند همراهی میکنید. به خودتون و رابطتون اهمیت بدید، چون شما لیاقت بهترین رابطه ها رو دارید، هم از نظر جسمی و هم از نظر عاطفی. موفق و پیروز باشید.